مهربانی را بیاموزیم. فرصت آینه ها در پشت در مانده است. روشنی را می شود در خانه مهمان کرد. می شود در عصر آهن آشناتر شد. سایبان از بید مجنون، روشنی از عشق. می شود جشنی فراهم کرد. می شود در معنی یک گل شناور شد. مهربانی را بیاموزیم. موسم نیلوفران در پشت در مانده است. موسم نیلوفران یعنی که باران هست، یعنی یک نفر آبی است. موسم نیلوفران یعنی یک نفر می آید از آن سوی دلتنگی. می شود برخاست در باران، دست در دست نجیب مهربانی می شود در کوچه های شهر جاری شد. دست های خسته‌ای پیچیده با حسرت، چشم های مانده با دیوار رویاروی. چشم ها را می شود پرسید. یک نفر تنهاست. یک نفر با آفتاب و آسمان تنهاست. در زمین زندگانی آسمان را می شود پاشید. می شود از چشمهایش چشمها را می شود آموخت. می شود برخاست. می شود از چارچوب کوچک یک میز بیرون شد. می شود دل را فراهم کرد. می شود روشن‌تر از اینجا و اکنون شد. جای من خالی است. جای من در عشق. جای من در لحظه های بی‌دریغ اولین دیدار. جای من در شوق تابستانیان چشم. جای من در طعم لبخندی که از دریا سخن می گفت. جای من در گرمی دستی که با خورشید نسبت داشت. جای من خالی است. من کجا گم کردم آهنگ باران را؟ من کجا از مهربانی چشم پوشیدم؟ می شود برگشت. می شود برگشت و در خود جستجویی داشت. در کجای کودک 10 ساله در دلواپسی گم شد؟ در کجا دست من و سیمان گره خوردند؟ می شود برگشت. تا دبستان راه کوتاهی است. می شود از رد باران رفت. می شود با سادگی آمیخت. می شود کوچکتر از اینجا و اکنون شد. می شود کیفی فراهم کرد. دفتری را می شود پر کرد از آینه و خورشید. در کتابی می شود روییدن خود را تماشا کرد. من بهار دیگری را دوست می دارم. جای من خالی است. جای من در میز سوم در کنار پنجره خالی است. جای من در درس نقاشی. جای من در جمع کوکب ها. جای من در چشم های دختر خورشید.
جای من در لحظه های ناب، جای من در نمره های 20، جای من در زندگی خالی است. می شود برگشت. اشتیاق چشمهایم را تماشا کن. می شود در سردی سرشاخه های باغ جشن رویش را بیافروزی. دوستی را می شود پرسید، چشمها را می شود آموخت. مهربانی کودکی تنهاست، مهربانی را بیاموزی، مهربانی را بیاموزی.